سلام دوستان، خوش اومدین به آموزش دیگه از کانال دیلی دیجیتال اسکیلز. امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این آموزش می‌خوایم بریم سراغ اضافه کردن نود به پنل مرزبان، البته نودی که خودش سرور ایرانه و می‌خوایم با یک روش خیلی جالب اون رو تانل کنیم به سرور مرکزی، یا اگه نخواستیم میتونیم تانلش کنیم به یکی از نودهامون که امکان خیلی جالبیه و ما میتونیم از امکانات و مزایای نود و تانل به شکل همزمان استفاده کنیم. برای مثال میتونیم تعداد کاربرا رو محدود کنیم روی کانکشن. اگر شما به صورت عادی تانل بزنید خب این امکان رو ندارید، یا میتونید در آینده با امکاناتی که مرزبان داره فراهم میکنه برای این نودتون یک ضریب مصرفی در نظر بگیرید. برای مثال اگر کسی از این نود استفاده میکنه مصرفش 2 برابر حساب بشه. همه این مزایا رو میتونید با انجام دادن این روش داشته باشید. علاوه بر اون ما تو این آموزش یاد میگیریم که چطور روی سرور ایران بیایم داکر رو نصب کنیم و از طرفی نود رو نصب کنیم که این خودش یه آموزش جدا میطلبید، اما من توی همین آموزش آوردم. بنابراین قبل از اینکه بریم سراغ آموزش میخواستم ازتون خواهش کنم که همین الان کانالم رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و توی نظرات هم نظرتون رو راجع به این آموزش ها بهم بگید تا من هم انرژی داشته باشم برای آموزش های بعدی. خیلی خب، بریم سراغ آموزش ببینیم که نود در واقع چجوری کار میکنه. شما اگر فرض کنید که یک کاربری که یک گوشی موبایل داره از کانفیگ شما استفاده میکنه، خب در حالت خیلی عادی به پنل مرزبان شما متصل میشه و از اون طریق به اینترنت آزاد دسترسی پیدا میکنه. اما کاری که نود انجام میده اینه که نود یک سروری هست جدا از سرور مرکزیتون که مستقیما به اینترنت آزاد دسترسی داره، برخلاف تانل که ترافیک تانل مستقیما میفته روی سرور مرکزی، بلکه به وسیله API یک کانکشن خیلی کوچیکی با سرور مرکزیتون برقرار میکنه تا بتونه اطلاعات خیلی مهمی رو به سرور مرکزی بفرسته، مثل مصرف کاربر، مثل اینکه کاربر متصل شده یا نشده. یه اطلاعات کوچیکی رو با سرور مرکزی رد و بدل میکنه. اما خود نود به شکل مستقیم به اینترنت آزاد دسترسی داره و کاربر IP که در نهایت میگیره IP نودتون هست، برخلاف تانل که در تانل ترافیک شما مستقیما فوروارد میشه روی سرور مرکزی. اما اگر ما بخوایم از سرور ایران استفاده کنیم چه اتفاقی میفته؟ اگر بخوایم از سرور ایران به عنوان نود استفاده کنیم، امکانش وجود نداره که کاربرا بتونن از این نود استفاده کنن. چرا؟ چون کاربر میاد وصل میشه به سرور نودتون. اوکی، سرور نودتون هم با سرور مرکزی در ارتباط، اطلاعات مهم کاربر مثل اینکه کی وصل شده یا نشده، چقدر داره مصرف میکنه رو بهش میرسونه. اوکی، تا اینجا مشکل نیست. اما همونطور که گفتم کاربر باید از طریق نود به اینترنت آزاد دسترسی داشته باشه و از اونجایی که سرور ایران شما به اینترنت آزاد دسترسی نداره، بنابراین در اواخر کار یا حالا هر جای کار این کانکشن برقرار نمیشه و کاربر نمیتونه از این سرور نود به شکلی که دلش میخواد استفاده کنه، مثلا وارد اینستاگرام بشه یا از تلگرام استفاده کنه. کار میکنه، میتونه متصل بشه به اون نود، حتی میتونه سایت ها رو باز کنه، اما عملا مثل اینه که مثلا به یه وای فای وصل شده یا مثلا سیم کارتش رو عوض کرده و فقط IP اون سرور نود رو میگیره. بنابراین تا اینجای کار سرور نود ایران نمیتونه مشکل ما رو حل کنه، مگر اینکه ما بیایم یک کار دیگه بکنیم. این راه حل چیه؟ 2 تا راه حل داریم. یکیش اینه که ما بیایم نود رو برقرار کنیم بین سرور ایران و سرور مرکزی. اوکی، تا اینجاش که مثل قبل ما اومدیم یک سرور ایران رو به عنوان نود در نظر گرفتیم و به عنوان نود متصلش کردیم به سرور مرکزی مرزبان. اما به عنوان راه حل ما میتونیم یک تانلی برقرار کنیم بین سرور ایران و سرور مرکزی که از اون طریق کل دیتا انتقال پیدا کنه و از طریق سرور مرکزیتون بتونه به اینترنت آزاد دسترسی داشته باشه کاربر. اوکی، اما ممکنه این کار خیلی جوابگو نباشه. گرچه ما این کار رو انجام میدیم توی آموزش، اما شاید سرور مرکزیتون آیپیش فیلتر شده باشه یا لیمیت شده باشه یا شما نخواهید از سرور مرکزیتون به این شکل استفاده کنید. مشکلی وجود نداره. ما میتونیم یک نود رو برای این کار در نظر بگیریم، یعنی کاربرا اطلاعاتشون از طریق نود ایران منتقل میشه به یکی دیگه از نودهاتون که حتما یک نود خارجی، یعنی تو کشورهای غیر از ایرانه، و از طریق اون نود به اینترنت آزاد دسترسی پیدا میکنه.
توجه کنید که ارتباطاتی که بین سرور نود و پنل مرزبان برقراره کاملا جدا از تانله. یعنی ما برای تانل از یک روش استفاده میکنیم، برای نود از خود پنل مرزبان استفاده میکنیم، گرچه کلش داخل پنل مرزبان انجام میشه. اما میخوام توجهتون رو به این نکته جلب کنم که منظورمون این نیست که کل تانل بیاد اطلاعات نود رو هم منتقل کنه. نود رو اضافه میکنیم و یک تانلی هم در کنارش برقرار میکنیم. این فلش هایی که میبینید به این معناست، این اطلاعات خیلی ریزیه که داره بین نود و سرور مرکزیتون جابجا میشه و این فلش سبزی هم که میبینید اطلاعات و دیتایی هست که کاربر میخواد ازشون استفاده کنه، میخواد بره تو اینستاگرام بگرده. اون اطلاعاتیه که داره منتقل میشه و کاربر بهش نیاز داره. اوکی، بنابراین ما دو تا راه حل داریم و میخوایم این دو تا راه حل رو پیاده سازی کنیم. تو مرحله اول میریم سراغ نصب کردن نود روی سرور ایران، اتصال اون به پنل مرکزی مرزبان. تو مرحله دوم میریم سراغ برقراری تانل بین سرور ایران و پنل مرکزی و در کنار اون برقراری تانل بین سرور ایران و یک نود دیگرتون رو هم بهتون میگم و در نهایت همه اینها رو تست میکنیم ببینیم که چجوری به ما جواب میده و چقدر خوب میتونیم ازش استفاده کنیم. این تانل یک تانل مستقیمه، تانل معکوس نیست، ریورس تانل نیست. همه ارتباطات از سرور ایران به سمت سرور خارجه و در مورد تانل معکوس هم توی ویدیوهای بعدی حتما توضیح میدم و راه حل هاش رو خدمتتون میگم. ممنونم از شما. بریم سراغ آموزش. خب دوستان، قبل از هر چیز من اومدم یک پنل مرزبان رو در حالت خام بالا آوردم. البته یه مقدار تست روش انجام دادم، این حجمی که میبینید به خاطر اینه، اما پنل در هر صورت خام هست. من میرم سراغ سرور ایرانم، میخوایم روی این سرور مرزبان نود رو نصب کنیم. قبل از هر چیزی باید نیم سرورهاشو تغییر بدیم به نیم سرور شکن. بنابراین دو تا دستور اول رو کپی میکنم تا فایل resolve.conf رو یک بار حذف کنیم و مجددا خودمون ایجادش کنیم. من این دو تا در واقع نیم سرور رو کپی میکنم، اینجا پیستشون میکنم، کنترل S میزنم و بعدش کنترل X میزنم. در نهایت با استفاده از این دستور این فایل رو رید آنلی میکنیم تا دیگه قابل تغییر نباشه. اگر میخواید تغییرش بدید کافیه بیایید اول این دستور رو استفاده کنید تا از حالت رید آنلی در بیاد، بعدش برید با استفاده از این دستور اون رو ویرایش کنید و بعد از اون هم دوباره با استفاده از دستور آخر بیایید اون رو رید آنلی کنید. اوکی، حالا میریم سراغ نصب کردن خود مرزبان نود. قبل از هر چیز میایم پیش نیازها رو نصب میکنیم با استفاده از دستور اول. من این دستور رو وارد میکنم، منتظر میمونیم که انجام بشه. من فایل دستورات رو در کانال تلگرام دیلی دیجیتال اسکیلز قرار دادم، لینکش رو توی دیسکریپشن گذاشتم، میتونید مراجعه کنید و از اونجا دانلود کنید و مثل من ازش استفاده کنید. اوکی، منتظر میمونیم که همش رو نصب کنه، چون من از قبل یک بار این مراحل رو انجام دادم، البته تا یه جاییش خیلی وقت نمیبره. مرحله بعدی نصب داکره که این مرحله باید بدون مشکل انجام بشه. منتظر میمونیم که حالا انجام بشه، چون من یک بار این کار رو انجام دادم، خیلی وقت نمیگیره از من و منتظر میمونیم که این مرحله هم بگذره. برای شما ممکنه حدود 10 تا 15 دقیقه وقت ببره، مشکلی نیست، صبور باشید تا به صورت کامل انجام بشه. اوکی، با همچین صفحه روبرو میشید. من کلیر رو تایپ میکنم تا مقداری فضا بازتر بشه. با دو تا دستور بعدی میایم گیت کلون میگیریم از پروژه مرزبان نود و من این رو اینتر میزنم، منتظر میمونیم که این هم دانلود بشه. اوکی، با دستور بعد وارد دایرکتوری مرزبان نود میشیم و یک فایلی رو باید ویرایش کنیم. اینجا اوکی میکنم و مجددا اینتر میزنم. اینجا باید بیایم این دستوری که اینجا به حالت کامنت در اومده رو ما از حالت کامنت اولا در بیاریم. اوکی، و بعدش دو تا خط بالاش رو کامل پاک کنیم. اوکی، من همه این کارها رو انجام میدم و در نهایت باید به این شکل در بیاد. حواستون باشه که این فایل به فاصله ها حساسه، بنابراین فقط این خط رو باقی بذارید و به همین شکل باشه، فاصله هاش هم به همین شکل باشه. اوکی، من کنترل S میزنم و بعدش کنترل X میزنم که از این فضا خارج بشیم از ویرایشگر نانو. توی این مرحله باید وارد پنلمون بشیم. از قسمت نود سیتینگز اینجا بیایم و اینجا سرتیفیکیت رو کپی کنیم. من اینجا روی این علامت شو سرتیفیکیت میزنم، اینجا یک بار کلیک میکنم که انتخاب بشه، کنترل C میزنم که کپی بشه. اوکی، این رو اینجا نگه میداریم چون باید دستور بعدی رو کپی کنم. اول از همه این دستور رو کپی میکنم. اوکی،
میام اینجا واردش میکنم، ویرایشگر نانو باز میشه، برمیگردم همون جایی که بودم، این رو کپی میکنم که یک بار زود این کار رو انجام دادم و بعد با کلیک راست اینجا پیست میکنم و اوکی رو میزنم. در نهایت هم چیزی میشه، کنترل اس میزنم و در نهایت کنترل اکس میزنم که از این محیط خارج بشم. میام سراغ دستوراتم. در نهایت ما میاییم و این دستور رو اینجا وارد میکنیم تا داکر کامپوز برای ما اجرا بشه. منتظر مونیم تا تموم بشه. این مقداری ممکنه طول بکشه، شاید بوده 600 ثانیه 700 ثانیه، مشخص نمیکنه، بستگی به سرعت سرور مجازیتون داره. منتظر مونیم که به صورت کامل انجام بشه. خب کانتینر مرزبان نود برای ما استارت شد. حالا باید وارد پنل بشیم و این نود رو اضافه کنیم. برای انجام این کار من نیاز به IP سرور ایرانم دارم که خب برای انجام این کار وارد پنلم میشم، تو همین نود ستینگز اینجا میام یک اسمی رو براش انتخاب میکنم، مثلا IR، و توی قسمت ادرس میام IP این سرور نودم رو وارد میکنم. البته شما اینجا میتونید دامنه هم قرار بدید یا ساب دامنه، البته که ساب دامنه یا دامنه‌ای که پوینت شده باشه به این IP در کلاودفلر با CDN خاموش، یعنی با پراکسی خاموش، و مقدار پورت رو هم که اینجا به همین شکل قرار میدیم و این تیک رو برمیداریم که این نود به همه این باند ها اضافه نشه، به خاطر اینکه بعدا برامون دردسر میشه، باید بریم همش رو پاک کنیم. جلوتر متوجه میشید چرا. من اینجا اد نود رو میزنم، منتظر میمونیم که این کانکت بشه و دیگه خیالمون از این بابت راحت بشه که خب این نود به سرور ما اضافه شده. اوکی، کار انجام شد. کاری که الان باید بکنم اینه که برم یک یوزر نامحدود بسازم. یوزرنیمش هر چیزی میتونه باشه. من ادمین رو انتخاب میکنم و از بین پروتکل ها همه رو خاموش میکنم به جز ویلس. توی ویلس میام و اینجا حالا میتونم یک UUID خودم قرار بدم یا اینکه بعداً ازش استفاده کنم. من کریت یوزر رو میزنم، بعد از اون یک بار صفحه رو رفرش میکنم تا مطمئن بشم که خب این UUID بر من ایجاد میشه و اینجا میام روی این سه نقطه میزنم و از اینجا UUID رو کپی میکنم. اگر اینجا برای شما نیومد به هر دلیلی میتونید این لینک سابسکریپشن رو کپی کنید، وارد نرم افزار ویتوری ان کنید، اونجا ادیت رو بزنید، از اونجا بردارید، یا اینکه یه کار ساده تر هم انجام بدید. این لینک رو داخل مرورگرتون باز کنید و بعد از این ویلست نقطه / هر چیزی که بعدش بود تا ادساین میشه همون در واقع UUID شما. اوکی، آخرش با دی تموم شد. اینجا هم ما انتهاش با دی تموم میشه. اوکی، پس این از این. من این رو کپی میکنم و دیگه فعلا کاری با این نداریم، البته بعدا میایم سراغش. میبندم، میام داخل فایل تکستم، این رو اینجا قرار میدم تا راحت‌تر بهش دست داشته باشم. در نهایت باید بریم سراغ کور ستینگز و این باند هامون رو ویرایش کنیم، اوت باند ها و روت و رولزمون رو ویرایش کنیم. این کار به چه دلیله؟ به این دلیلی که ما میخوایم با استفاده از نود و هسته ایکس ری که روی نود نصبه، از طریق همون هسته ایکس ری متصل بشیم به سرور مرکزیمون. در واقع مثل اینه که سرور ایران من یک کاربری هست که میخواد به سرور مرکزی متصل بشه و ازش استفاده کنه. مثل اینکه من روی سرور ایرانم مثلا نرم افزار ویتوری ان رو نصب کردم و از اون طریق داره دیتا انتقال پیدا میکنه به سرور مرکزی. یک همچین حالتی داره. اوکی، بعد اینجا یه سری ویرایش ها انجام بدیم، البته در حالت اوت باند. من فعلا این باند هام رو کپی میکنم، میارم تا اینجا. اوکی، این دو تا رو کپی میکنم. هر دو تاشون ریالیتیه. شما میتونید از این باند های دیگه هم استفاده کنید، اما پیشنهاد من ریالیتیه. البته احتمالاً توی ویدیوهای بعدی برم سراغ این باند های دیگه ای. اوکی، پس فعلا همین دو تا رو کپی میکنیم. اسم یکیشون سرور ایرانه، اسم یکیشون سرور خارج. من میام این تنظیمات اینجا رو میزنم، کور ستینگز رو باز میکنم و بعدش میرم سراغ این باوندز. اینجا یک بار کلیک میکنم و اینتر میزنم و در نهایت اینجا پیست میکنم. اوکی، اینجا دیگه چیزی نیاز به تغییر نداره فعلا و فقط حواسمون هست که اینجا اروری نداشته باشیم. در نهایت این رو مینیمایز میکنم و سیو رو میزنم. مجددا میام توی همین فایل تکست UUID'م رو کپی میکنم چون بهش نیاز دارم. میام اینجا توی قسمت اوت باندز
باید بیام اینجا این UUID رو قرار بدم. اوکی، پس این رو اینجا قرار میدم و یک مورد اینجا هست به نام IP که من این رو باید با IP سرور مرکزیم جایگزین کنم. میام اینجا IP سرور مرکزیم که پنل مرزبان روش هست رو کپی میکنم و در نهایت اینجا پیستش میکنم. اوکی، کل قسمت آوتباندز رو کپی میکنم تا انتها، وارد کور ستینگز میشم، آوتباندز رو پیدا میکنم، پایینتر وسط هاست، میام اینجا توی قسمت آوتباندز کل آوتباندز رو انتخاب میکنم. حواستون باشه که دقیقاً از این کروشه تا این کروشه است، این رو دیلیت میکنم و اینجا پیست رو میزنم. نباید اروری بگیرم. اوکی، همین چیز اوکیه. حواسم هست که این دوتا مقدار رو ویرایش کرده باشم و یک بار دیگه این رو مینیمایز میکنم، سیو رو میزنم. کار نهایی که باید انجام بدیم توی این قسمت اینه که بیایم توی قسمت روت و رولزمون رو ویرایش کنیم. این کار به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه بهش بگیم که اینباوند سرور ایران مستقیما باید فوروارد بشه به سرور خارج. اوکی، پس این کار رو به این دلیل انجام میدیم. من این رو کلا کپی میکنم، میارم اینجا، این رو ماکسیمایز کنم که شما ببینید. توی قسمت روتینگ، توی قسمت رولز، این کروشه‌ای که اینجا هست یک بار اینتر میزنم و همینجا پیست میکنم. یعنی اولین مورد من باید این باشه و نهایتا این رو مینیمایز میکنم و سیو رو میزنم. خب تا اینجا کار انجام شد. من میام این یوزرم رو ویرایش میکنم توی این قسمت. البته یک بار باید وارد هاست ستینگز بشیم تا تنظیماتش کامل لود بشه. اوکی، خب میبینیم که این باندهای ما اینجا اومد و در نهایت تو قسمت ادمین میرم سراغ ویلس و اینجا فقط براش سرور خارج رو میذارم. این رو هم برمیدارم و ادیت یوزر رو میزنم. خب کار زیادی نمونده، کافیه من بیام اینجا هاست ستینگز رو بزنم توی قسمت سرور ایران. اینجا این IP رو با IP سرور ایرانم جایگزین کنم. این سرور IP رو انتخاب میکنم، اینجا IP سرور ایرانم رو میزنم و اپلای رو میزنم نهایتا و این رو میبندم. یک بار صفحه رو رفرش میکنم و در نهایت یوزرهام رو ایجاد میکنم دیگه، حالا هر چیزی که میخواد باشه، مثلا DDS. اما نکته اینجاست که ما فعلا اومدیم فقط یکی از این باند هامون رو در واقع فوروارد کردیم به نوعی. خب من میام داخل این یوزری که ایجاد کردم فقط اون سرور ایرانه رو میذارم، اون این باندی که سرور ایران بود رو میذارم و کریت یوزر رو میزنم. اوکی، نهایتا میام اینجا کپی سابسکریپشن لینک رو میزنم، میرم داخل نرم افزار V2AN، اینجا کنترل V رو میزنم که این برای ما بیاد. این ایمپورت ساب رو انتخاب میکنم و در نهایت آپدیت سابسکریپشن رو میزنم. میبینید که این آدرس برای ما اومد. کافی اینجا من یک کنترل T بگیرم ازش که ببینیم سرعت به ما میده یا نه. اوکی، میبینیم که سرعت به ما داد. اما نکته اینجاست که هنوز کار ما تموم نشده، چون اگر ما می اومدیم همینجوری سرور نود ایران رو به پنل مرکزیمون اضافه میکردیم باز همینجا به ما سرعت میداد. اوکی، هنوز کارمون تموم نشده، مطمئن نیستیم که کار میکنه اینجا. بنابراین من میام این پراکسی رو انتخاب میکنم، اینتر میزنم که بهش وصل بشم حتما و چک میکنم که حتما اینجا ست سیستم پراکسی فعال باشه که کل سیستم هم از پراکسی استفاده کنه. در نهایت وارد سایت What is my IP address میشم که ببینم آیا تانل برقرار شده یا نه و بله، میبینید که اینجا IP که به من نشون میده IP سرور خارجمه، سرور مرکزیمه. بنابراین دیدید که خیلی خیلی راحت من تونستم به سرور ایرانم متصل بشم. اینجا شما اینجا آدرس سرور ایرانم رو میبینید دیگه. اوکی، چیز دیگه ای که نیست. و این باند هایی هم که استفاده کردم همونطوری که دقت کردید این باند های ریالیتی هستن. شما میتونید اینها رو به هر شکلی که دلتون میخواد ویرایش کنید و ازش لذت ببرید. خب دوستان، حالا بریم یه کار جالب دیگه بکنیم. تو راه حل دوم گفتیم که ما میتونیم تانل رو، البته اگه اسمش رو بتونیم تانل بذاریم، بین نود ایران و یکی از نودهای دیگه‌مون برقرار کنیم. بریم ببینیم این کار چطور انجام میشه. برای انجام این کار باید یک نود ابتدا اضافه کنیم یا از قبل داشته باشیم، یک نود خارجی، یک نودی که سرور ایران نباشه. چون من از قبل اومدم و یک نودی رو آماده کردم، میتونم از اون استفاده کنم. مثلا اسمش رو میتونیم بذاریم مثلا USA
USA و آدرسش رو قاعدتا IP وارد میکنیم، این تیک رو برمیداریم و اد نود رو میزنیم. اگر شما نودی ندارید میتونید مطابق همین آموزش، مثل ابتدای این آموزش که ما رفتیم روی سرور ایران نود اضافه کردیم، شما برید یه سرور خارجی تهیه کنید و این نود رو روش نصب کنید و بتونید اینجا ازش استفاده کنید. فقط حواستون باشه برای این مرحله، برای تمامی مراحل در واقع، سرور خارجیتون باید آیپیش کاملا تمیز باشه. اینکه تمیز باشه منظور چیه؟ منظور اینه که از اون دیتا سنتری که میخواید بهش تانل بزنید، مثلا اگر از آروان تهیه میکنید یا هر جای دیگه ای، باید توی اون دیتا سنتر این آی پی تمیز باشه. اینکه روی ایرانسل جواب میده دلیل نمیشه که روی دیتا سنتر آروان هم جواب بده. به خاطر همین اگر این مرحله کار نکرد براتون یا مرحله قبل کار نکرد، این میتونه نشون دهنده این باشه که آی پیتون توی اون دیتا سنتر کثیفه. اوکی، این از این. حالا کار دیگه ای که باید بکنیم خیلی خیلی ساده. کور ستینگز رو باز میکنم، میرم داخل قسمت Outbounds. فقط و فقط کافیه که بیام این آدرس رو اینجا با آی پی سرور نودم یا با ساب دامنه‌ای که به سرور نودم پوینت شده، به سرور نود خارجم، ما ایرانو که کار نداره، به سرور نود خارجم پوینت شده جایگزین کنم. این آی پی سرور نود خارجیم بود که همین الان اضافهش کردم، اومدم اینجا جایگزین کردم، کار خاصی انجام ندادم و در نهایت سیو رو میزنم. حالا کافیه برم تو نرم افزار ویتوری ان، نیازی نیست کاری بکنم، نیازی نیست حتی کاربر آپدیت هم بکنه، هیچ کاری نیاز نیست. کافیه یک بار ازش کنترل تی بگیرم. اگر اینجا به من سرعت داد، 50% مرحله رو ما رفتیم، کمر کار رو به قولی شکوندیم. اوکی، سرعت به من داد. حالا کافیه بیام اینجا و ست سیستم پراکسی رو بزنم، چون این از قبل انتخاب شده که دیگه رو همینه. کافیه بیام اینجا و یک بار رفرش کنم ببینم آیا آی پیم تغییر میکنه یا نه. میبینم که بله، آی پیم تغییر کرد به آی پی سرور نودم. یعنی الان شما تونستید دو تا نودتون رو به هم تانل کنید، چیزی که اینجا اتفاق افتاد. الان از این نود اطلاعات میرم به این نود USA من. حالا این USA خیلی فانتزیه، اما میتونید یه همچین کاری رو به راحتی انجام بدید. الان فکر کنم درک کردید که چی شد. شما میتونید هر نودی که اضافه کردید بیاید اینجا آی پیش رو قرار بدید و بدون مشکل برای شما کار میکنه، به شرط تمیز بودن آی پی. حتی میتونید این کار رو تکرار کنید، یعنی اینجا روت های مختلفی در نظر بگیرید، به همون تعداد بیاید اینجا اینباوند و آوتباوند در نظر بگیرید و همه نودهاتون رو به نوعی به هم تانل کنید. دیگه خلاقیت خودتون رو میطلبه. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. ممنونم از یکی از دوستان که توی این آموزش کمک رسوند و فایل جیسون کانفیگش رو به من داد که من مطمئن بشم از این قضایا و بعد برم سراغش. مرسی که لایک میکنید، ممنونم که سابسکرایب میکنید و حتما نظرتون رو زیر این ویدیو برای من بذارید در مورد آموزش های بیشتر، در مورد ایده هایی که در مورد آموزش ها دارید. حتما دوستان گیت هاب مرزبان رو لایک کنید، در واقع بهش ستاره بدید. گیت هاب همه دوستان توسعه دهنده رو فرق نمیکنه و این آموزش منبعش از گیت هاب مرزبان بود. گفتم در انتهای ویدیو حتما خدمتتون عرض کنم. ممنونم از شما. خدا نگهدارتون.